أحمد الصفار العدل حدثنا أبو أحمد بن محمد بن نصر حدثنا عامر بن الطلحة القناد حدثنا أصباط بن نصر عن السدي عن أبي مالك عن ابن عباس في قوله تعالى. همون سنده سدی از ابی مالک، تازه اون سندی که داشت، سندی که در کتاب تفسیر طبری بود، سدی از ابی مالک و ابی صالح عن ابن عباس، یعنی تازه دو نفر اینجا دو نفر کنار هم واسطه داشت که دوش ثقه بودن. و در اونجا و مرح عن ابن مسعود هم داشت و ناس من اصحاب النبی صلی الله علیه و آله. این در تفسیر سدی، در تفسیر صفا و مروه گفت هذا حدیث صحیح علی شرط مسلم، حدیث 3123 وافقه الذهبي في التلخيص على شرط مسلم. وافقه الذهبي في التلخيص على شرط مسلم. پس به اعتراف الذهبي این حدیث صحیح به شرط مسلم. باز بینندگان محترم، همین حدیث را همین سند را در جای دیگر در مجلد